دیگه نمیشه ها. هیچ دلیلی وجود نداره که ادامه بدیم. تو هم باید دیگه پا قبول کنی. نه کسی خبر داره؟ چطور اتفاق افتید؟ کلش گناه ما بود. خودم قاتل طفلم هستم. قدر گناه کردم که خداوند همه قسم مرا جزا داد. چی کردی باده؟ میتونی برام همه چیز بگویی؟ دقار خدا شوی. من میرم کاب بیارم، درست است؟ پیلین؟ محمد؟ فکر کنم ما همدیگه را میشناسیم، همونطور نیست؟ من خب این میتونم به یادت بیارم. نه خیر، غلط درک کردی عزیزم. من هر باری که تو را میبینم مثل دفعه اول هیجانی میشم. جدی میگی؟ گپ خانواده من میگفتم، به نظرم تو راست میگفتی پیلین. حالا که نامزد شدیم پیوند ما رسمی شد. خب کاکایم، پدرم این موضوع رو به همگی میگن. وقتی خبر پخش شود چشم همگی طرف ما می باشه. یعنی میخوایم بگوییم که تا وقتی که خانواده ما با هم آشنا شوند در جای دیگه باشی، درست است؟ محمد تو چی میگی؟ من هیچ چیز نفهمیدم. بیبی وقتی در کنارم باشی خدای داره کده نمیتونم میبینی. خب اگه حاله کسی پیدا شدی چیزی گفت، باز ما این قصر سرشان ویران خواد کدم.
از این خاطر نمیخوایم که کدام خفگی پیدا شود. اگر نمیخوایم که همیشه در کنارم باشی. یولماس خان آمدی؟ مرا بسیار منتدار خود ساختی. در مقابل بچیم سر مخم نساختی. خیر ببینی، زنده باشی. اگرچه هوا حاله تمام حقیقت برش گفته، اما به هر صورت ببینم که بچیم سر کی باور میکنه. تشویش نکن خانم حمیده، بچیم سر من اعتماد میکنه. به خاطر که میفهمم من هیچ وقت دروغ نمیگم. اما از برکت تودهی هوا خیر. بین ما و تو هیچ فرقی باقی نمانده. همه تو نیست حمیده. بی حمیده، هوش کنی به این فکر نباشی که ما تو را بخشیدیم. فهمیدی؟ باید روغ و فریب باید تانستی که عدالت بازی بیتی، اما من تصمیم خواد هیچ وقت منصرف نمیشم حمیده. ای دروغم به خاطر گفتم که تمام دار و ندارت در یک لحظه از دست نتی و به زندان نری. فهمیدی؟ خواستم کم از کم یک راه فرار داشته باشی. اگه تمام کارهایی که تا امروز تو انجام دادی بچیت میشونید باز تو را در یک دقیقه از زندگی خود بیرون میکرد، باور کو. و حتی به نام حمیده مادر کسی را نمیشناخت. میفهمی؟ ای گپم بفهم. بعد از این دیگه در زندگیت به غیر از اولادای دیگه کسی را نداری. یعنی ما دیگه با هم نیستیم. مرا فراموش کن. فردا همراه وکیلم گپ میزنم که دعوا را باز کنه. در ظرف یک ماه از هم طلاق میگیریم. برات گفته باشم. بیا. آمر صاحب جون تو یا نه آوردیم. بیا بشی. با خدا آمر صاحب، من خود نفهمیدم که چرا اینجا هستم. بیازو از دادستانی مرا خواسته بودن. قرار است که در اونجا اظهاراتم بتم. منتظر خبر بودم. به خدا قسم میخورم که هیچ کار نکردیم. اما در اینجا خود قسم نگفتن. در اینجا چی نوشته شده؟ جرم ما چی است؟ تو تقلب کردی، او هم تقلب خرد و کوچک نیست. چی تقلب کاری کردیم؟ هوا کراگوله در حالی که زنده است مرده ثابت ساختی. بعداً در حالی که بیهوش بوده خواستی از شفاخانه فرار بتیش و به زور خواستی که به امریکا ببریش. بیازو خودت هم در میدان هوایی دستگیر شدی. یعنی تمام این کارا رو ما انجام دادیم؟ تمامش دروغ است آمر صاحب؟ در اظهارات خواهم قسم نوشته شده. این کار کی از کدام احمق به من قسم دسته ساخته آمر صاحب؟ آدم موری گپ بزن، اعصاب ما خراب نساز. میشه بگوینی اظهارات کی داده؟ هوا کراگول. امکان نداره آمر صاحب. هوا امرای من این کار نمیکنه. ها، یعنی از زنده بودن هوا تو هم خبر داری؟ آمر صاحب ببینین، موضوع قسمی که شما فکر میکنین او تو نیست. تمام این کارا را حمیده خانجی اغلو انجام داده. به خدا ما بعداً خبر شدم که هوا زنده است. بعد از او خواستم که فقط برش کمک کنم آمر صاحب. معلوم است. ایره با بازداشتگاه ببره. نکنین آمر صاحب، به خدا قسم میخورم این کارو نکردیم. قسم میخورم که شخص غلط دستگیر کردین. مجرم اصلی حمیده خانجی اغلو اسور برین که گپ بزنم. میخوای چی کنیم؟ با گپای تو لوده گوش کرده حمیده خانجی اغلوی بزرگ اینجا بخواهیم؟ ببرینش. با خدا ما گناهی ندارم، قسم میخورم آمر صاحب. صدایت اینجا بلند نکو احمق.
هیچی حال است وکیل ما بخواین. تو را میرسونم و میایم. مرا تنها نمان. هیچ وقت مرا تنها نمان. باز امشب خود نباید تنها بانیم. ما هم نمیخوایم ازت دور باشم، اما فردا یک جلسه بسیار مهم دارم و صبح قبل از رفتن باید کاکایمو ببینم. پشتم دقت شدی؟ ای که کی پشت کی دق میشه باز خواهد دیده محمد. خب دیگه من میرم، تو برو استراحت کن. بیا فردا صبح بسیار کار داری. به قسم نمیشه جانم، میرم با مراد میگم که برسانید. میشه که مرا یک طفل خرد فکر نکنی لطفاً محمد. تو خب میفهمی که من از تاریکی نمیترسم. باده؟ او رفت؟ باده تو اینجا بودی؟ یعنی وقتی هم که پلین اینجا بود؟ صدایتان شنیدم. اما تا جایی که میبینم نامزدت مرا ندید، همونطور است؟ میشه برام بگوی که طفلت چطور از دست دادی؟ تمامش اشتباه خودم بود. مقصر تمام چیز خودم هستم. اما هیچ وقت نمیخواستم اتو شود. هیچ نمیفهم چطور اتفاق افتاد. چی؟ من میخواستم یک نفر رو بکشم و جای شبی گیرم محمد. و خداوند به خاطر که مرا مجازات کنه جان محسم گرفت. اوف، ای دیگه چه قسم خانک است. بیا. یوسف برادر، یوسف برادر خوب هستین؟ وقت شماره قسم دیدم با تشویش شدم. خوب هستم یالماس، خوب هستم. اما دوسته بچه کار میبرم. کار خوبه میکنی. همشب هوا بسیار سرد است، اما بازم لذت بخش است. اگه خواسته باشین با هم کمی قدم بزنیم. چی میگن؟ ما بسیار خسته هستم یالماس، داخل میرم. درست است. اگه بچه ضرورت داشتین مدمی نزدیک هستم. درست است یالماس، زنده باشید. زنده باشید. درست است. خداحافظ. بچه با خدا مر ترساندی. بچه قرار نبود که امشب پیش هوا بری؟ به از اونجا آمدم خاله. نخواستی که امشب اونجا باشی؟ امشب شما پیشش برین خاله. چرا؟ با خاطر که تنها نباشه. بچم نه که کدام اتفاق افتیده. ده وقت شب مرا به تشویش نساز. لطفا سوال نپرسین و انجام بده.
بعدا باز گپ میزنیم. من هیچ باور کردن نمیتونم باده. خانم کاکایم هوا را مرده ثابت کرده ها؟ کی برش کمک کرده بود؟ در کجا پوتش کرده بود؟ و خاطر پیوند شما ای کار کرد نه باده؟ ای چه قسم زن است؟ و خاطر عشق بچهش جرأت چی کار کرده؟ تمامی گپا را در تاریکی نگاه کرده. خب تو مطمئن هستی؟ یعنی هوا را اسلحه را طرف او گرفتم محمد. بالا شلیک کردم. اگه بعد از این کارا یوسف بازم از هوا منصرف نشه باز ما چی کنم؟ دیگه چی شده بگو؟ راستش حمیده مادر به خاطر که جزا نبینه تمام گناه ها را سر جنیت انداخته. سر جنیت انداختن؟ او بسیار هوشیار است محمد، اما دست به کار نمیشه. امرام خمش نستی بچیم. بسیار بی صبر هستم، زود عصبانی میشم، تصمیم میگیرم. بله بله البته و خاطر نجات خانم کاکای مزیکت قربانی بهتر دیگه از کجا پیدا شوه؟ اما یوسف ای گپ قبول نکرد. گفت ما اجازه نمیتونم گناه خودتان سر یک آدم بگناه بندازین. هوا به گپش گوش نکرد و رفت اظهارات خودت داد. وقتی ما ای گپ شنیدم با یوسف تمام چیز گفتم. بسیار قهر شد. به خاطر حساب پرسیدن از هوا از خانه بیرون رفت. خب جنه چی؟ تا حال دستگیر شدن؟ من بسیار میترسم محمد، بسیار میترسم. اگه یوسف از هوا ناراحت شود، ازش جدا شود، دیگه مانعی بین ما نمیمانه. من تنها چیزی که ما را به هم میرسان از دست دادم. طفل ما را از دست دادم محمد. اگه هوام نباشه یوسف شاید پس نیایی را میفهمی اما تو نیست. این فقط یک احتمال است، فقط یک احتمال. ما با هم بسیار شباهت داریم باده. حتی با کوچکترین احتمالاتم دل میبندیم. محمد
اگر یک طفل می داشتم شاید یک امیدم می داشتم. از اینجا برو. محمد کار نکن که وقت صبح از خواب بیدار شدی پشیمان باشی. بیرون شو. محمد باده یوسف تو چی وقت آمدی؟ بیشتر آمدم. خیرت باشه. من به آب نوشیدن پایین آمده بودم. تو هم میخوایی؟ بچیم چیزی شده وارخطا معلوم میشی. پدرم کجاست مادر؟ در برنده است بچیم. پدر خوش آمدی بچیم. به تشویشت بودم دیدم که قسم باور خطایی خیسی و رفتی. پیش هوا رفته بودی همه تو نیست؟ خب چی شد بچیم؟ یعنی در مورد این موضوع برات چی گفت؟
به خاطر دروغ بالای هیچ کس اعتماد نمیتونم پدر. همین که پشت ما دور میتون فریب میخورم. فقط بالای شما اعتماد دارم، میره خو میفهمین. دیگه خانه تنها شما هستین که به ما دروغ نگفتین. به همین خاطر از شما یا گپم میپرسم. خب بپرس بچیم. هوا مادرم فریب داده پدر. مطمئن هستین؟ ای بچه باز پریشان و دل سرد معلوم میشه. خدا میفهمه او مار چه قسم گوشایی را با دروغ پر کرده. شاید هم فقط برش حقایق گفته باشه. کاش قسم نمی بود بچیم. مام جگر خونستم. گفتم تو با مادرم می گپه گفتی؟ او قبول نکرد. فکر میکردم ما می گپه قبول دارم. سرش غال مغال کردم، گفتم تو مرا مشناسی، ما چطوری گپه قبول میکنم. اما جواب نداشت پدر. ازم خواست که میخوای مادرت ببینم، مانع شدم. ما فکر کردم شما غلط فهمیدن، از این خاطر دوباره پرسیدم. شاید مادرم شما را فریب داده باشه. بچیم توی قدر عصبانی بودی که شاید او دختر بسیار ترسیده و از همه چیز انکار کرده. میتونیست؟ به ازو کل چیز از بین رفت. یعنی از هم جدا شدین؟ دیگه حوصله شنیدن دروغ ندارم پدر. دیگه تحمل کردن نمیتونم. بچیم اما شما یک دیگه خود بسیار دوست داشتین. بله دوست داشتیم پدر. شاید همیده قسمت ما باشه و دیگه در زندگی ما نباید دروغ جای داشته باشه. شاید همی به خوبی ارزوی ما بوده. پدر جان، شام بخیر دخترم. یلماز خان، چی گپ شده جانم؟ ما و عروسم از تشویش مردیم. حالا دیگه دلت جنبگی حمیده. حالا دیگه یوسف هوار از زندگی خود کشیده. او موضوع دیگه چطور شد یلماز خان؟ حالا که جونیتم به زندان رفته، یوسف خو نمیخواه که بره او را نجات بده، اما تو نیست؟ تو دعا کن که او این کار نکنه حمیده. باده جان، آی باده جان دخترم، چشمایت روشن. راستش چشمای هر دوی ما روشن دخترم. بعد از این دیگه یوسف فقط از توست. تو نمیفهمی که من امروز چقدر خوش هستم. هیچ باورم نمیشن. تنها در مورد خود فکر میکنن اما هنوزم تمثیل میکنن. تو چی میگی بلیاز خدا دختر؟ هیچ تشویش نکنن مادر.
دخترم. هوا، خدایا دختر خو یخ زده. هوا بخیز دخترم. هوا بخیز دخترم، زود گوش بخیز. هوا بخیز، هوا جان بخیز دخترم. آفرین. بیا آفرین. آی دخترم، مرا محکم بگی من همراهت هستم. بیا دخترم، بیا. اوه هوا، بیا. تحمل کن. آرام باش. صبر داشته باش جانم. هوا تحمل کن. بیا دخترم، بیا. من دروازه رو بسته میکنم. صبر کن. بیا دخترم. بیا نزدیک بود که قلبم استاد کنی دختر جان. خوب است که بخاری روشن است. دخترم تو را چی شده؟ چقدر تب داری؟ صبر کن حالا خوب میشی. صبر داشته باش. تحمل کن. یک دانم. دراز بکش یک دانم. دراز بکش. خدای تو برام صبر بده. حالا به خاطر کم شدن طبیعت کمی یخم میارم. درست است یک دانم؟ درست است. آی باش که کسمال دیگه پیدا کنم. اینجا خونه است، از کجا کنم؟ نمیفهمم از کجا پیدا کنم. ها؟ ماچم کجاست؟ این غذاها را سیل کن. من خو یه صبح دیدم که از اینجا برآمد. پس چرا چیزی نخوردین دختر؟ او خودش مرا اینجا پیشت روان کرد. دختر نگی یوسف کار کرده؟ هوا خاله مرا بکش. من نمیخوایم زندگی کنم. لطفا خاله مرا بکش. نمیخوایم زندگی کنم. قربانت شم. مرا بکش. دختر گریه نکو. همه چیز خوب میشه. تشویش نکو. هوا میبخشی که ترساندمت سلطانه. تو چرا آمدی؟ وقتی گفتی مریضیش جدی است باز خواستم یک بار سر بزنم. گفتم شاید ضرورت شود. شریفه کجاست؟ نمیفهمم. تو خود گفتی هوا مریض است، اما فکر میکنم بیهوش شده. آینه خواب است. با ما کجا عقل مانده آقا رشید؟ مریضی شریفه به هوا سرایت کرده. با یک از اقاربم زنگ زدم گفتم بیا خواهرم ببر، چون اگه اینجا می بود مریضی هوا دیگه بیشتر میشد. اما تو نیست آقا رشید. توبه حالی چطور است؟ تبش هیچ پایین نامده. کمی پایین میشه دوباره بلند میره آقا رشید. اگه میگی من رفته یک دکتر بخوایم؟ نه خیر، تا صبح وقت زیاده نمانده. اگه خوب نشد خود ما به یک شفاخانه میبریمش.
تو بخیز کم استراحت کو، بیدار خواب هستی. ما کمی ازش مراقبت میکنم، درست است؟ چطور اجازه بدم حال مریضیش به تو سرایت خواهد کرد، تو هم به تکلیف میشی. تو تشویش نکن، من مریض نمیشم. معلوم میشه که تمام شب بسیار خسته شدی. تو برو کم استراحت کو. که خستگیت رفع شو و کم راحت شوی سلطانه. پس درست است، من به قصر میرم. قصر چی؟ ده وقتی جای رفتن نمیتونی سلطانه. اجازه نمیتم تنها جایی بری. برو ده یک اتاق استراحت کو، بخواب استی. درست است آقا رشید. در تخت هوا کم استراحت میکنم. زنده باشی. حالا برو. صبح بخیر. یوسف، من نمیخوایم تو را خسته بسازم، اما اگه از زبان خودت بشنوم راحت میشم. گپایی را که شنیدی حقیقت داره. این موضوع را دیگه بسته که دیگه گل صبح باز شروع کردی. از صبح زیبایتان بخیر خانم سلطانه. از تو هم نگه تازه بالای سرش بودی. تبش کم کم پایین آمد. بیچاره از تب زیاد تا صبح خوابش نبرد، بسیار بیتابی میکرد. یک بار مرا بیدار میکدی. حالا تمام روز تو کار خواد کدی، ای قسم به خواب شدی آقا رشید. ما با هم نوبت کده بودیم، دیگه کار بدی شد سلطانه. باز تا هم ازش مراقبت کدی. ما دیگه حالی باید برم که یک عالم کار مانده. خدا من ازت راضی باشه. شماره ما خدا موبایلت هست نی؟ اگه کدام مشکل پیش شد بازد من برم زنگ بزنی. ها، ده ترموز چای تازه دم کردیم. ده بینش هم هیل و نعنه انداختیم، بسیار مزه‌دار شده. وقتی بیدار شد برش بنوشان. خودتان بنوش، شفا بخش است. ما جوش میدادم آقا رشید. تو از کجا میفهمی و به صحت مفید است؟ دا وقتش ما هم طفل بزرگ کردیم خانم سلطانه. روزتان بخیر. خاله جان خاله، خدا را شکر که چشمایت باز کردی دخترم. تمام شب داتش سوختی، تمام شب. قلبم میسوزه خاله، مثل که با هر نفس جگرم پارچه پارچه میشه. آسان خونیز دخترم، بسیار خنک خورده بودی، تبام داشتی. خدا را شکر که چشمایت باز کردی یک دانه. کاش که باز نمیکردم خاله.
مرا میماندی که دمونجا میمرد و توبه بگو دختر، چرا قسم ناشکری میکنی ها؟ هیچ قسم گپ زدن است. شما را چی شده دختر؟ ها؟ یکیتون دیوانه و دیگیتون مجنون شدن، چرا؟ تمام شد خاله. عمر زندگی یوسفه از پیشم رفت خاله، از پیشم رفت. هوای صبح بخیر بچیم. صبح بخیر پدر. امروز چطور هستی؟ خوب هستم. معلوم میشه که امروز قدم نزدی. میخوای یک جای بیرون بریم چطور؟ ما کمی کار دارم پدر. یک شاور میگیرم، بعد از او به دادستانی میرم. خیرت باشه انشالله. در مورد موضوعی که گپ زده بودیم پدر، جونت باید در زندان باشه، قبول دارم، اما به خاطر که بالای مشلی کده باید حبس شوه، نه به خاطر جرمای مادرم پدر. بچیم اگه بگن که تمامی کار او نیست، پس از کی است؟ باز در اونجا چی میگی؟ نمیفهمم که چی خود گفتم پدر، نمیفهمم. بیبی بچیم فکرت هنوزم درست کار نمیکنه. طبیعی هم است، بعد از این همه حوادث اگه خواسته باشی اجازه بدی موضوع را حل بسازم. ها درست است پدر، خودم حلش میکنم. درست است. چرا اعتراض میکنی بچیم؟ ما به خاطر خوبی توی گپا میگم، نه که حال سر ما اعتماد نداری. راستش میخواستم به شما دیروز زنگ بزنم اما فرصت پیدا نشد. ما و هوا رفته اظهارات دادیم. شام از عوضه زنگ زده بودن، جونیت تحت نظارت گرفتن. راست میگین؟ اما جونیت هنوزم برام زنگ نزده. شاید فرصت نشده. ما هم خواستم این موضوع را با شما در جریان بانم، از این خاطر شما را اینجا دعوت کردم. بعد از این همه چیز دست شماست. قسمی که گفته بودیم جونیت به هیچ صورت نباید نام مرا بگیره. در اظهارات رسمی شم نباید نام مرا به هیچ عنوان ذکر کنه. درک میکنم، اما ایو قدر ساده نخواد بود حمیده خانم. بالاخره جونیت از تمام جوانب این قضیه خبر داره. به خاطر خاموش ساختن او باید دلایل قوی پیدا کنیم. میتونین به یک بهانه او را دیوانه ثابت کنین. میتونین یک گزارش غیر عادی برش جور کنین. او دیگه به مهارت خودتان ارتباط داره. البته قسمی که ما وعده کردم هر چی که از دستم به انجام میتونم. ببخشین. بله آقا ممدوم هستم. جونیت خدا زود برسان، مرا توقیف کردن. چه شد آقا جونیت؟ آرام باشین. به خاطر اظهارات خواستیتان؟ نه خیر با این دوا هیچ ربط نداره. میگن که هوا اظهارات داده و گفته که مرا جونیت اختطاف کرده و در این مدت مرا پنهان کرده بوده. نمیفهمم چی گپ است. همه خانجی اوغلا میخواین که مرا به جای خود قربانی کنن. صدقه چم خدا زود برسان. درست است. تو آرام باش جونیت. تا وقتی که من آمدیم تو اظهارات ندی. حتی دانتان باز نکن. درست است، خواهش میکنیم زودتر. بسیار ترسیده. باید هم بترسه. کار آسان خو نیست. با اجازهتان من میرم. او بیچاره چارچشمه انتظار مرا میکشه. عجله کنین که زیاد منتظر نمانه. اما فراموش نکنین گفتین که هرچی از دستتان بیای انجام میدین. ما از این بیشترش هم میخوایم. در دادستانیام اسم من نباید ذکر شود به هیچ صورتی. اگه این کار موفقانه انجام دادین، باز قسط اول پولتان در حسابتان خواد بود. تشویش نکنین خانم عبیده. بعد از گرفتن اظهارات یک کاپیشه به شما روان میکنم. بسیار تشکر میکنم. در موبایلت زنگ آمده.
امروز به خاطر تو وقت بیدار شدیم. صبح بخیر. نه صبح تو هم بخیر خورشیدی من. روزا با صدای تو آغاز کردن چقدر زیباست. کم زود پیام روان کردم اما امیدوار هستم که از خواب بیدارتان نساخته باشم. امروز یکم زود بیدار شدم. چرا؟ اما تو دیگه یکم خوش هستم از این خاطر درست خوابم نمیبره. در حقیقت مام نتونستم بارامی بخوابم. تمام شب در فکر تو بودم. همه که چشمم ببستم میکردم در مقابلم تو مجسم میشدی. وقت باز میکردم بازم میدیدمت. نزدیکای صبح کم خوابم برد. یعنی کردیم و بیخواب هستیم. اما من از این حالت شکایت ندارم جانه. مام؟ راستی من میخواستم یک گپ برات بگویم. بله گوش میکنم. امشب اگه کدام کار نداری میخوایم متعجبت بسازم. متعجب میسازی؟ اما چه قسم؟ متعجب میشی دیگه. فقط از کار کم زودتر بیا. درست است. قبول دارم. خوب است؟ خوب. با شرکت میایی همه نیست؟ البته که میایم. چند دقیقه بعد حرکت میکنم. پس در این صورت تو هم خودت چاشت مصروف نسازی جانم. بازم به هم یک جا غذا میخوریم. درست است. هر قسم خواسته باشی. خب پس در شرکت باز میبینیم. درست است؟ درست است. منور. خب بگو. بله. خب خیر است تو اول. نه خیر اول تو بگو. در موبایل گفتن میتونم. تو بگو. نه من میخوایم با چشمت سل که در این گفه بگویم جانم. درست است. پس در شرکت میبینیم. فعلا خداحافظ. با امید دیدار. چرا قدر وقت خیستی؟ هنوز خب بسیار وقت است. امروز بسیار زیاد کار دارم. باید هر چیز زود آماده شده بیرون برم. درست است. من باید به شرکت برم. او شیطان است. شیطان است. با خدا که شیطانه دست شیطان است پشت بسته کده. اما من بر چی گفته بودم دختر؟ نگفتم که منتظر یوسف باش. نگفتم که به گپای حمیده اعتماد نکن. اما تو دویده از پشتش به حوزه رفتی. دیدی که چی شد؟ دیدی چطور فریب داد؟ ای که تمام گناهش سر تو پاکت کافی نبود که رابطه تو یوسف هم خراب ساخت و تو هم برش به سادگی اجازه دادی. اما یوسف هم بسیار احمق است. فقط که از منافق بودن مادرش خبر نداره که به گپاش گوش میکنه سر تو شک میکنه. همراه من وعده کرده بود. گفت بعد از این هواره ناراحت نمیسازم. اما میبینم که در چشمایم خاک زده. تنها اگر مادرش میبود بیزو اعتماد نمیکرد. یلماز خانم گپارا برش گفته از این خاطر اعتماد کرده. او هیچ وجدان نداره. اینقدر بیرحم شده. چطور تونسته برش دروغ بگویه ها؟ دسته یکی کده میخواین من نابود بسازن. این گپارا بان دیگه دختر بان. بی سر شما چه اتفاقایی که نامد؟ چقدر مشکلات سپری کردین. پدرش خوبان. اگه پدر کلانشم از قبر میخیست نصیحتش میکرد بازم به گپاش گوش نمیکرد. فهمیدی؟ باید یک بار تمام جوانب قضیه را میسنجید و پیشت میامد. این قسم خونه میشه که با هر گپ خورده ریزه بگویه تمام شد. من نمیتونم ها. راست بگیر.
اما خواهرزاده شما احمق است خاله. من احمق هستم، احمق. هرچی میگین حق دارین. کوشش میکنم کل چیز خوب شوه اما از بد بدتر میشه. یعنی چی دختر؟ باشین که براتون بگویم. یوسف دیشب از پیش من قصدن نرفت. ما حالا فهمیدم. دل او بسیار وقت پیش از من سرد شده بود، بسیار وقت پیش. اما من قبول کردن نتونستم. من نمیخواست، اما این گپ برام گفتن نمیتونست. دنبال یک بهانه بود. ایام برش بهترین بهانه شد. چی وقت ترکت کرده بود؟ چطور ترکت کرده بود؟ وقتی که فهمید باده باردار است دلش از من کنده شد خاله. یوسف میفهمم که تمام اتفاقات بسیار خستت ساخته، اما باور کن همه چیز خوب خواهد شد. فقط گذشته رو فراموش کن. با هم برای خود ادامه میتیم. باده هر اتفاقی که بفته تصمیم ما تغییر نمیکنه. بیازوده این مورد قبلا هم گپ زده بودیم. تا وقت ولادت کنی در کنارت هستم. خیال پردازی نکن. این گپت خود درست است، اما کسی که میخواست تو را ترک کنه از جدا شوه چرا قدر وعده کنه دختر جان؟ وعده ناق چی به درد میخوره؟ او تا حالا به کدام وعده خود عمل کرده؟ به کدامش؟ شما چرا تعجب میکنین فقط که او را نمیشناسین؟ خودتان نمیگفتین که اگر موضوع خانجی اغلا مطرح باشه باز از عشق دست بشوی دختر جان؟ خودتان این گپا را نمیگفتین؟ خوب از فرض میکنیم که تو راست میگی، اما یوسف آدم راستکار و صادق است. با قدر سادگی از قول خود روی نمیگردانه، به این گپای ناق باور نمیکنه. باور میکنه خاله. اگر نفع خودش مطرح باشه باز باور میکنه. چطور یعنی؟ قسمه که گفتم باور میکنه. یوسف از اول کل چیزا میفهمید، مطمئن هستم. حتی وقتی که الماس خان و خانم حمیده اینجا آمدن او کل چیزا میفهمید. اگر این خانم حمیده خود قدر احمق نیست خاله، او را نمیشناسه. با دستای خود خود آتش بندازه. تو چی میگی؟ میخوای بگویی که در قضیه یوسف هم دست داره؟ شما هم از اول باور نمیکردین. یوسف چرا به قسم یک باور میکنه؟ چرا فریب به هر کس میخوره؟ چرا از بین ما مادر خود انتخاب کرد؟ میفهمم که این کار به خاطر چی کرده، چون او را نجات داد و میدانه به خانم حمیده ایلا کرد. کلشان ما را فریب دادن خاله. کلشان دسته یکی کرده فریب ما دادن. مادرش خودش مادرش آمد گفت دیگه تو یوسف از هم جدا نخواد شدین، باور کن. بعدش یوسف آمد و گفت من میخوایم تمام عمر در کنارت باشم. ما هر بار به گپایشان باور میکردم خاله. من سر کلشان اعتماد کردم. باده آمد و دمی خانه سرم شلیک کرد، اما او را به پلیس تسلیم نکرد. برام یک بار به شفاخانه نبرد. چرا این کار کرد خاله؟ چرا این قسم کرد؟ اگه او واقعا یک آدم صادق می بود تا حالا به تمام دنیا چیغ زدم میگفت که من زنده هستم، یعنی عشقم هوا زنده است. ولی پنهان کرد. او ترسید خاله. برام گفت کمی صبر کن. ببینید ما هم صبر کردم به خاطری که به او اعتماد کردم. اگه او دو نفر را جدا نسازم نام ما هم دیگه هوا نخواد بود. مطمئن باشین که این کار انجام میتم. بدون من حتی نفس کشیده نخواد تانست. همینجا جای نشانی باشه. نمیمانم که تو طرف باده سیلام کنه. ای بار برش نشان میتم که به یک قدر آسانی من ترک کردن نمیتونه و از من روی گشتانده نمیتونه. آیسته
آیسته بدو که یک بار بروی نخوری هوا جان. خدا نخواسته ای گپات به دعا تبدیل نشه. قبول شوه خاله. ما بر از دست دادن دیگه چی دارم؟ بگو این دیگه چی دارم؟ خداوند میفهمه که قلب من چه قسم شکستاندن. من فقط میخواستم در کنار معشوقم خوش باشم. نمیخواستم به کسی ضرر برسه. با هزاران مشکل مقابله کردم و چیزی نگفتم. درد من در قلبم دفن کردم. اما او هوای سابق دیشب بر همیشه مرد. من یک بار مردم. ای بار دومم است. دیگه ای زجر را تحمل ندارم. دیدین که او چی قسم من از بین برد. بعد از ایمام با او مرگ تدریجی میتو. مرگ تدریجی. او هم خواد مرد. صبح بخیر کاکا جان. صبح بخیر بچیم. نامزدت کجاست؟ بعد از نامزد شدن ما تصمیم گرفت که دیگه در هتل می باشه کاکا جان. کار خوبی کرده. این کار مناسب تر است. راستی خبر شدم که جنایت توقیف شده. نمیفهم که چطور اتفاق افتاده، اما بسیار تشکر میکنم به خاطر که برای ما یک فرصت دادین. صبح بخیر. صبح بخیر. صبح بخیر. صبح بخیر بچیم. صبح بخیر. منور کجاست؟ نمیفهمم. من تازه از قدم زدن آمدم. شاید به شرکت رفته باشه. پس باده چی؟ میایه. تو چطور هستی؟ یک دانیم؟ تشویش مرا نکنین مادر. من خوب هستم. هیچ تشویش نکنین. ینگیم خود چیزو نگفته بچه کاکا، اما چیز خوب است. با آن دیگه بچه کاکا. حاملگی ما به کلگی خسته کن شده. از همین خاطر یوسفان پریشان است. میشه نان خشک بتی؟ ما با اجازهتان دیگه میرم. با شما اشتهای خوب. کجا میری؟ هنوز خود چیزی نخوردی؟ شاید با همسر آیندهش بخوره. همه تو نیست محمد؟ صبح بخیر. کجا بخیر باشیم؟ در بیرون کم کار دارم. چی شده بیادر؟ کدام اتفاق افتاده؟ نه خیر چیزی نیست حسن جان. این جوان پیش نامزدش میره بیادر. من پرلی دختر مقبولم میشینم. ها بیار دخترم. تازه پخته کردی؟ اوه چی بوی خوبی داره. جمیله یک چای بیار. بابام چای بیار دخترم. من همه نوشم. تو باید خواب و خیال از سر دور کنی هوا. خاله من دیگه خیال بافی نمی کنم. کل چیز معلوم خود شد. خوب درست است. هوش کنی که بیرون نبلایی. درست است. لباس های گرم بپوش. کوشش کنی که زیاد چای بنوشی. اگه تبت بالا رفت برم خبر بده که زود پیشت بیایم. بعد از این لحظه مرا دیگه چیزی نمیشه خاله جان.
اگه شوام اونا را چیزی خواد شد گفته باشم. درست است داخل برو حالا دیگه زود شو. درست است. داخل برو دختر نفهمیدی؟ بخیر خلاص شوین. قضیه را مطالعه کردین؟ گفتن که ما هوا را مرده ثابت کردیم. اظهارات خواندم. خب از زنده بودن خانم هوا شما خبر داشتین؟ البته در اول خبر نداشتم، اما همی که خبر شدم پیشش رفتم و تنها نماندم چون میخواستم برش کمک کنم. تمامی کثافتکاری و کار حمید است. با عمر صاحبم گفتم اما گپم گوش نمیکنه. البته که گوش نمیکنه. به این شکل هیچ کس قانع ساخته نمیتونین. چرا نمیتونم؟ ما فقط حقیقت گفتیم. شاید حق با جانب باشین، اما اگه به گذشته نظر بندازیم شما نامزاد خانم هوا را به من میزدین. بیاز از همین خاطر شما توقیف شده بودین. حالا که تمام ثبوت‌ها به علیهتان است، این غیر طبیعی است که شما تهمت بالای خانم حمیده بندازین. باندگاه آقا ممدو، میخوایم عدالت تامین شود، هر کس حق خود به دست بیاره، اما این کار هیچ امکان نداره. اگه نمیخواین قسم شوه، اول باید خود را حد بسازین. در این حالت واضح است که نسبت به گپ شما گپ خانم حمیده را ترجیح میتن، یعنی شنیده میشه. از این خاطر باید ثبوت به دست بیاریم. امروی کسی که دوسیه تو را قضاوت میکنه، همچنان با پدر دختر و دکتر معالجش باید ملاقات کنیم. اما قبل از این شما نباید هر چیزی که در مورد خانم حمیده و یا هر کس دیگه میفهمین با کسی بگوین. اگه این کار کردین، باز اونام دست به کار میشن و به خاطر نجاتشان شما را بدام بندازن. درست است. شما خودتان میفهمین. اگه قسم میگه نمی کارا میکنم. حالا که به توافق رسیدیم، تا وقتی که ما نگفتیم دانتان باز نمیکنین. وکیل صاحب، یک گپ دیگه هم است. مطمئن هستین که این اظهارات از خود هواست؟ البته که است. در زیر شمزام کده. بیادر. بله. میشه یک زنگ دیگه هم بزنم؟ زیاد گپ نمیزنم لطفا. برو بزن، زنگ بزن. بله. آوا. این کارم باید همراه میکردی؟ میفهمم که صدای ما میشنوی. به خاطر که گوشایت نمیشنه و وجدانتم مرده. امیرم قبول دارم. کافی است که تو خوش باشی. بعد از هر چی بگویم بیفایده است. امیدوار هستم که این کارت ارزش از پشت خنجر زدن به عاشق داشته باشه هوا. نوشی جانتان. بچیم تشویش نکن، او موضوع امروز حل می سازم. درست است. چی شده؟ امروز به دادستانی میرم. به خاطر چی؟ به خاطر شما خانم حمیده. تمام گناه ها را به گردن جنیت انداختیم. فکر میکنی او صدای خود نمیکشه؟ آرام در گوشه میشینه و همه چیز به ضد خود قبول میکنه. حمیده باز ما همراه یوسف وعده کردیم جنیت جزای کار تو را نمیبینه.
ای که چطور چه قسم خواد کردم نمیفهمم، اما به یک شکل باید حلش کنم. من یک مفکوره دارم اما لطفا خانم حمیده. تو بگو یلماز خان چی کنم؟ بلیاز خدا، یعنی باید همه قسم دست زیر دست بانیم و منتظر باشیم؟ بگو میشنوم، چی مفکوره داری؟ حالا که ما ای تصمیم گرفتیم، یعنی ای برنامه را تطبیق کردیم، ما وکیل جونیت پیدا کردم به خاطر که از شما طرفداری کنه. با کم پول خریدمش. چی کدی؟ یلماز خان، وقتی پلیسا جونیت دستگیر کنن و باز او انکار کنه، او وقت ما چی کنیم؟ از این خاطر ما پیش از پیش فکر کرده و ای کار کردم. حمیده، ای که تو چطور قسم فکر میکنی در مدت 40 سال هیچ فهمیده نتونستم. باز بجایی که بشرمی ای قسم همه چیز دانه دانه توضیح میدی. یلماز خان، خودت برام میگه که همه چیز باید واضح برات بگویم. وقتی میگم باز او وقت مرا مثل اطفال تحقیر کرده میری جانم. افسوس حمیده، افسوس. من دیگه هیچ گپی به گفتن ندارم، فهمیدی یا نه؟ افسوس. در این مدت که تو فکر میکردی مام یوسف در جریان ماندم. خب چی گفت؟ چی بگویم؟ گفت این موضوع باید هر چی زودتر بسته شود. یعنی قبول کرد. به بخش مسئولش زنگ زده بودم. گزارش فعالیت ما را آماده میکنن. بعد از 4 جلسه برگزار میکنیم. بیبی جانم، حالا با چشمایت میبینم. دیگه تو را رها نمیکنم. بعد از این کسی ما را جدا ساخته نمیتونم. اما قبلا خوی کار کرده. دیگه تکرار نمیشه. وادس تو تشویش نکن. از زمگیشان حساب پرساد میکنم. حتما جزایشان میبینم. اگر گپ طرفداری باشه همراه تو هستم. ما با وعده که دادیم پابند هستم. نترس، ما تو را رها نمیکنم. بسیار دوستت دارم، بسیار دوستت دارم. من تو را زیاد دوست دارم. اگه میخوایی تو شرکت نکن، من حلش میکنم. یوسف؟ بله. فهمیدم حال وقتی یه گپا نیست. قبل از رفتن به شرکت با هم قهوه بنوشیم. باز یک وقت دیگه باده. یلماز، دوباره به قصر برو. یا کار مانده که باید انجامش بدم.
یلماز خان یعنی هنوز اون وجدان و غیرتی را که شرمیده و از اینجا فرار میکنی. سالها میشد که در قلبم جای داشتی. همیشه آرزو داشتم که از من می بودی. به این موضوع فکر میکردم که بدون تو چطور زندگی خودم پیش ببرم. اما امروز شکر میکنم که با تو نیستم. به خاطر که حال پیشم هیچ قیمت و ارزشی نداری. خوب شد که او وقت به عشقت وفا نکردی و از من جدا شدی. شکر میکنم که عضو او خانواده خیانتکار نیستم. یکی از اعضای او خانواده نیستم. خوش آمدین. خوش باشی. خانم باده. چی شد؟ سرم کمی دور خورد. درست است، بیا که بالا بره. خوش آمدی خاله. خوش باشی. خاله تو کجا بودی؟ خانم حمیده 40 بار پرسانه کرد. این آمدم دیگه. خاله جان خوب هستین؟ دفتن چهرهتان تغییر کرد. خوب هستم بچم، چیزی نیست. خوب است. برو اونجا بشی. حالا بهتر شدی؟ خوب هستم، زنده باشی. درست است، تو استراحت کن. کجا میری؟ جای نه. کجاستی؟
مرا همیشه همه قسم متعجب میسازی. امروز موهایت بسیار مقبول شده. بسیار زیاد تشکر میکنم. هنوزم نمیگی که امشب میخوایی کجا بریم؟ چرا قدر زیاد اصرار میکنی؟ یک کم خو برم روشنی بنداز جانه. درست است، یک نقل کوچک، اما وعده کو که دیگه پرسان نمیکنی. درست است، وعده است. لازم نیست که قسم لباس رسمی بپوشی. بهتر است که لباس های راحت تر ازی بپوشی جلال. بیبی حالا مرا بیشتر به تشویش ساختی. پس دعا کو که شب زودتر برسه. به نظر من هیچ نرسه. وقتی که در کنار تو هستم میخوایم زمان متوقف شود. تبریک باشه، بالاخره به مراد دلتون رسیدین. شما موفق شدین. چیزی را که میخواستین همه قسم شد. باید بگویم که جوینده یا بنده است. او قدر کلان نشده که بفهمه که با کی بازی کردن میره. شما از پشت برش خنجر زدین. وقتی او دروغا را برم گفت باید فکرش هم میگرفت. شما ایگه پاره به کسایی بگوین که سرتان باور دارن، با کسایی بگوین که فریبتان نمیخورن. میخوایم برتان یک چیز بگویم. هوش کنی خدا برنده فکر نکنی، چوب خدا صدا نداره. بیبی اینجا جای نشانی باشه. همون رسمانه که همراش رسمان بازی میکنین بالاخره در گردانتان پیچیده و از بین میبریتان. فراموش نکنین. سلطانه تو هم یک گپ فراموش نکن. نام من حمیده است، حمیده خانجی اغلو. تو دیگه از حد خود میگذری. من فقط نظر خدا گفتم. هر قسم که فکر میکنی فکر کن. بیا بچه بیاین خالا بیاین. میفهمم که فکرت پیش حواس بچه. اگر دیشب با قسم با جلم مرا اونجا روان نمیکدین. بشینن خالا. ای گپا را از هوا شنیدم. شاید شما هم کدام گفتنی داشته باشین یا بخواین که گپای مرا گوش کنین. بچه مرا غلط درک نکنین. ای که شما تا حال با خانمتان هستین فقط از روی انسانیتتان است، اما فکر ما مغشوش شده. او گپایی که مادرتان گفت هوا چطور میتونه خانم حمیده را که قدر روشیار است فریب بده؟ اصل قضیه خالا هوا چطور است؟ مریض است. چطور باشه دیگه؟ تا صبح بالای سرش بودم. از روی گشت دادنتان بسیار ناله میکرد. ما گفتم یوسفی کار نمیکنه. گفتم یوسف بچه هم به تو هم به ما وعده داده. خداوند ما را بسیار امتحان کرد خالا. اما نتانستیم کامیاب شویم. هوا کاملا تغییر نکرده. هنوزم برام دروغ میگه. هرچند با مکالگی دروغ میگن، اما او نباید میگفت چون او زندگی ما بود. بچم تو را خالا دیگه بس است. بیا از او چیزی به گفتن باقی نمانده. بگیرن خالا. ای چی است؟ دایی کمی پول است.
به هوا بتین. نگوین که ما براتان دادیم. بگوین پس انداز خودتان است. شاید ضرورت پیدا کنه. یا بخواه یکی از اینجا بره. شاید هم کدام کار دیگه کنه. و خود یک زندگی نو بسازه. خاله خیرت باشه، چی شده؟ مادر، شما پیش خال خدیجه نبودین؟ به هر حال کار بسیار خوبی کردین که برگشتین. مادر، ما و یوسف از هم جدا شدیم. بعد از این دیگه اجازه نمیتونم شما رو کسی ناراحت بسازه. هیچ وقت نمیمانم کسی گریه‌تان بده. کسی که گناهکار است حتما به جزای خود میرسه. به ما باور کنین. میفهمم دیگه به من اعتماد ندارین، حق دارین، اما وقتی کل چیزا به چشمای خود دیدین بازو وقت اعتماد میکنین، بازو وقت منم میبخشین. اما تو نیست مادر؟ من بسیار پشتتان دق شده بودم. خاله جان وقت دارین؟ بیا بچه بیا. خیرت باشه خاله، جای میرین؟ بله میرم، بفرما. میبخشین که قسم مهمان ناخواسته وارد مزاحمتان شدم، اما وقت شما رو قسم به گریه دیدم به تشویش شدم.
منتظر ماندم که بیرون بیاین اما طاقت کرده نتانستم. تو وفادار هستی. این اولین بار که دیدمت فهمیدم. چی وقتایی بود نه خاله؟ او وقت هیچ به خود نبودم. از درد و غم زیاد میخواستم خدا نابود بسازم. همون وقت برات میگفتم که سپری میشه. این سپری شد. فراموش آدم نمیشه اما دردش کم میشه. جگر خون میسازه اما دوباره آدم خوشم میسازه. خوب پس تو که از این مشکلی که شما را ناراحت میسازه یک روزی هم سپری میشه. این گپ نامعلوم است. اما چرا خاله؟ ببینین اگه میخواین بگوین حاضر هستم بشنوم. از خیانت و نمک حرامی چی برات بگویم بچه؟ اگه دشمنتی کارا میکرد باز تحمل میکردی. برف بسیار زیباست اما وقتی که بالایش خواهی که اعتماد داری نباره باز وقت قلبت به یک دوتا یخ تبدیل میشه. راست میگین خاله. یک گپا میفهمین شما بسیار شبیه مادرم هستین. راست میگی؟ بله. او هم کاملا مثل شما به هر کس دست دراز کرده کمکشان میکرد. همیشه درد دیگران را درد خود فکر میکرد. حتی یک بارم او گفتن یا شکایتش نشنیده بودم. شما هم در سخت‌ترین حالات برام دستتان دراز کردین، برام امید دادین. خاله شاید نتونم مشکل را که شما دارین حل بسازم اما از من هرچی میخواین حاضر هستم انجام بدم. او دختر کی بود؟ چه قسم بود؟ دور از کجا میشناسی؟ من یوسف خانه به یک خانه می بردم. در اونجا مخفیانه هم دیگر می دیدن. چی بفهمم دیگه؟ شاید هم دیگه خدا دوست داشتن. خاله جان خوب هستین؟ خوب هستم. حاله بسیار خوب هستم. بیبی ای که همراهت گپ زدم به خدا راحت شدم. خدا من ازت راضی باشه بچه. استغفرالله. خاله ما چی کردیم؟ موجودیتت برم بس است. موجودیتت تو مرا به جای مادرت فکر میکنی، ما هم تو را به جای بچیم. از این بهتر چی تسلی بوده میتانه جانم؟ خب حالا دیگه نوبت تو است که کمی در مورد خود گپ بزنی. از خودت بگو که بشنوم. چطور راستی؟ چی کارا میکنی؟ چی کنم دیگه خاله؟ قسمی که میفهمین فقط کار میکنم. همین کارباره هر روزم است. با کاربار عمر آدم تیر میشه بچم. تو جوان هستی، نظر نشی مقبولم هستی. کسی را دوست داری؟ یوسف دخترم صبر کن. اینقدر سرش فشار نیار. بیبی بازم برات میگم بچم، هر جوان باید یک همسفر خوب انتخاب کنه.
خداوند بردک پیوند مناسب پیدا کنه. در تمام زندگی همراهش خوش باشی. آمین. شام بخیر یوسف خان. به قدم زدن میرین؟ میخوایم که تنها برم. اگه خواسته باشین همراه موتر شما را میرسانم جایی که میرین. یوسف خانه چی شده خاله جان؟ تشویش نکن. خانجغلوها را هیچ چیزی نمیشه. چقدر دوست داشتنی بودی. بسیار خوب شد. زنده باشی. بیاد فقط به خاطر تو اینجا آمده. محمد ازت خواهش میکنم کمکم کن. یوسف بدر خیرت باشه یلماز. وضعیتتان خوب معلوم نمیشد. ما از پشتتان آمدم. خب بیا بشین. بیا. Salsa, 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 salsa. سوزان؟ جانم تو آمدی؟ تو تا حالا منتظر ما بودی؟ چرا قدر زحمت کشیدی؟ تا امروز ما همیشه فراموش میکردم تو به یادم میآوردی. باز ما بسیار جگرخون میشدم. ای بار من سالگرد ازدواج ما را به یاد داشتم، اما فکر کنم امشب تو کار داشتی. اگه میخواین تنها باشین ما میریم یوسف خان. نه خیر یلماز، نه خیر. ما یک تصمیم گرفتیم یلماز. دیگه ما از کل چیز منصرف شدیم. هیچ چیزی نمیخوایم. چه گپ است خاله؟ بدون که چیزی بگوین با عجله داخل خانه شدین.
بگی ای چی است؟ مزد دردها و زحمتایت است. حسابش کو. ایره براتان کی داد؟ یوسف خان. چی؟ پیشش رفتم تا اصل قضیه را برش بگویم، اما دیدم که آمادگی رفتن تو را از اینجا گرفته. نه به گپایم گوش کرد نه برم چیزی گفت. آجل پاکت را دستم داد، گفت هوا را بو که از اینجا بره. وقت تو گپا را برم میگفتی هیچ باور کردن نمیتونستم. فکر میکردم هر کسی قسم خیانت انجام داده میتونه، اما یوسف در حق تو قسم خیانت نمیکنه. تنها کسی که پاک و بی نقص است فقط خداوند است. ما غلط فهمیده بودم. اگر نمیخواست تو را فریب بده، اگر نمیخواست از دور شوه، باز چرا شرایط رفتن از اینجا برات مساعد بسازه دختر؟ تو میفهمیدی دختر، با خدا که میفهمیدی. گپایت کاملا حقیقت داشت. یوسف بسیار وقت پیش از تو منصرف شده. پنار، لوبیا زیاد ترکو، فهمیدی؟ با سلطانه هم بگو قرمه گوشت پخته کنه. البته اگه خانم محترم از کارهای خود وقت پیدا کرد. درست است خانم. در این وقت کی بوده میتونه؟ صبر کو دخترم، تو برو لوبیا ترکو که یادت نره، فهمیدی؟ من خودم میبینم که کی است. آمدم. شامتان بخیر. حمیده خانجی اغلو شماستین؟ بله. به خاطر قضیه مرده ثابت ساختن هواکارا گل اینجا آمدیم. باید امرای ما حوزه برین و اظهاراتتان رو بتین خانم محترم. با او چند بار وعده دادیم، میفهمی؟ میخواستم با او وفا کنم، با وعده‌ای که دادیم وفا کنم. میخواستم همیشه خوش باشه، اما نشد. او با من بسیار ارزش داشت یلماز، بسیار با ارزش بود، مثل هر بار نفس کشیدنم. اما این محبت به هیچ کدام ما فایده نداشت. فقط عشق یک انسان تغییر داده نمیتونه. با عشقم تغییر داده نتونستمش و نتونستم با این وضعیتم قبولش کنم. چی بفهم کارهایی که انجام شده و ضعف مجبورم سخت منصرف شد. حتی صدایمم کشیده نتونستم. کل چیز دفعتن اتفاق افتاد. نتونستم این همه را تحمل کنم یلماز. این بار برداشته نتونستم. ده عشق باید مثل پروانه به طرف آتش بری. با وجودی که میفهمی میسوزی و میمیری، اما بازم باید بری. بسیار درد کشیدین، اما به نظر ما شما و خانمی را که دوست دارین بسیار خوشبخت هستین.
شما هر دو همدیگر را بسیار دوست داشتین. دردای زیاده را کشیدین. شاید ایران میفهمیدین که در تمام عمر به هم نمیرسین، اما بازم عشق ورزیدین. مست پشت قسم یک عشق به چشمای بسته هم میدویدم. کار دیگه نمیکنه خاله. نمیکنه. بسیار خوب دیدی که کار کرد. چشمای تو از عشقش کور بود، چشمای من از وفاش. تمام وعده هایی که به هر دوی ما داده بود دانه دانه از بین برد. صبح میگفتی که ازش انتقام میگیری. هنوزم سر قولت استاد هستی؟ هستم خاله. کارایی که در حق من انجام دادن دانه دانه از کلشان میپرسم. پس درست است. کسی که به تو اقدر درد و رنج داده او خانجی اغلو است، نه؟ تو میتونی با یک خانجی اغلوی دیگه انتقامش ازشان بگیری. خانجی اغلوی چی خاله؟ با هم دیگه هیچ حوصله محمد ندارم. محمد چی دختر؟ من از بچه دیگه یلماز خان گپ میزنم. از بچه بزرگش که هیچ کس خبر نداره. خاله شما هیچ میفهمین که چی گفته میرین؟ گفتم که یلماز خان به غیر از یوسف یک بچه دیگه هم داره. هوا ای چطور امکان داره خاله؟ وقت سلطانه برات میگه امکان داره، پس باور کن. توبه توبه. خب او کی است؟ نامش چی است؟ تو او را خوب میشناسی، تشویش نکن. یعنی چی میشناسم؟ در قصر دیدی. اگه من میشناسم پس کلگی او را میشناسن، حتما در اونجا رفت آمد میکنه. با یاد داری وقتی که تو رو در قصر پنهان کرده بودم، تو رو پیش دکتر میبردم، او بچه فرشته‌واری پیدا شد و ما رو به شفاخانه رساند. همون بچه را میگم. اما او خورانندهشان از خاله جان. همگی همه قسم فکر میکنن به غیر از من. توبه توبه. چرا شروی میکنین؟ تمام گپا را برام واضح بگوین. بیا بیشی برات میگم. خوب گوش کن. او یلماز خان در جوانیش بسیار یک آدم عیاش بوده. حقم داشته همراه همه دواره یک زن کی زندگی کرده میتونه. او یلمازی را که تو راننده فکر میکنی نتیجه همو عیاشی های یلماز خان است. یعنی قبل از یوسف و منور و بچه تولد شده بوده. هوا جان شما چی میگین خاله؟ بله نمیفهمم که مادرش چطور فریب داده چوب ساخته، اما او بچه را دا آونوس بزرگ کرده. حال فهمیدی؟ برش دروغ گفته بود که من دوستی عسکری پدرت هستم. هر وقت که دلش میشد میرفت خبرشانم میگرفت و پس میآمد، اما او بچه تا هنوز خبر نداره که از خون خودشان است. در قصر از این موضوع هیچ کس خبر نداره. خب شما این گپا از کجا میفهمی؟ ای تو کدام گپ وجود نداره که خالت خبر نباشه. وقتی که باد میوازه من برات گفتم میتونم که از کدام سمت میوازه. من از هیچ گپی او خانه بی خبر نیستم. هوا جان خب درست است، اما یلماز خان و جایی که او را پنهان کنه چرا او را به قصر آورده؟ ایام از خیرات سرم از دختر. دیدم که با او بچه زیاد توجه داره، گفتم کدام گپ خواه است. او بچه هم در او وقت بسیار مشکل داشت. گفتم شاید بچه و پدر تسلی هم دیگه شوند. باز او وقت از فکر خود استفاده کرده او را به کار استخدام کردم. آشه که پخته کردیم چطور است؟ وای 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 وای. شما دیگه کی هستین خاله؟ خالد دست فریبکارا و شیطانا را از پشت سر بسته کرده. خب حالا برام اصل قضیه را بگوین، درست است؟
خوب شد که از پشت ما آمدی یلماز. اگر نده اینجا کاملا تنها میماندم و خسته میشدم. کاش که یک کمی به دردتان بخورم. دیگه چی میکردی یلماز؟ 2 ساعت میشه بگه پایم گوش میکنی همراهت یک عالم درد دل کردم. کسی نبود که همراهش گپ بزنم. مثل یک بیادر همراهیم هم بازگستی. شاید از گپایم خسته شده باشی. بگو یکی چی گفته میره. استغفر الله یوسف ودر. بله همونطور است. چیزی که حقیقت است یلماز. کل رازهای ما برات گفتم. دیگه پاره به هیچ کس نگفته بودم. انسان بعضی اوقات نمیتونه گپ دل خود با خانواده خود بگویه. اما کسی را که از خودت فکر نمی کنی دلت میشه که به او بگویی. ای از لطف خودتان است یوسف ودر. مرا در دشوارترین حالت کمک کرده. غم مادرم در دامن شما فراموش کردم یوسف ودر. استغفر الله یلماز. استغفر الله. هیچ وقت حق شما را ادا کردن نمیتونم. استغفر الله. در زندگی بین ما و تو داد و گرفت وجود نداره یلماز. وقت خوش ما همه قدر بوده. بله. یوسف بچیم کجا هستی؟ ها بلیاز خدا هم یالا خانه بیا. خیرت باشه چی شده؟ نمیفهمم پدرت کجا رفته. هیچ نیست تو را پولیدم خانه نیستی. پلیس ها آمدن در اینجا هستن. آرام باشین بگوین که چی شده. آرام باشین. به خدا نمیفهمم. فکر کنم جنید در اظهارات خود نام مرا گرفته. میگن شما را به خاطر تقلبه که انجام دادین به حوزه میبریم. یوسف حال چی کنیم بچیم؟ چی کنیم دیگه مادر؟ باید برین و همراهشون گپ بزنین. پدرت پیدا که قربانت شوم. وکیلم بگو که با پدرت یک جای بیاین. لطفا مرا تنها نمانین. لطفا یک دانیم. درست است مادر درست است. منتظرم باشین میایم. درست است. بخیز که برید. بله قسمی که شنیدی. وای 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 این قصر ببین. قصر نیست سرزمین اسرار است به خدا. خدا میفهمه دیگه چی گپا وجود داره که ما خبر نداریم. توبه توبه. خب آل مهیده نفهمیدم که یلماز با قضیه ما چی ارتباطی داره؟ مقصد تو این نیست که خانجه اغلوها را تباه کنی و زندگیشان را به جهنم تبدیل کنی ها؟ پس در این صورت چشم در مقابل چشم دندان در مقابل دندان. نفهمیدم. رگای در که تو با رخ دادن این اتفاقات التهابی شده. با این هدف شومی که تو داری یلماز مهره خود میسازیم. بیبی که چی میگم؟ او جوان از جوانای نیست که تو فکر میکنی. یک بچه کاملا صادق و راستگوی است. آدم نیست که بتان حق کسی را تلف کنه یا بی‌عدالتی کنه. همین که در چنگت بیاریش فکر کو کار ما شد. باز وقت درست پیشانی خانجی اغلوها را هدف قرار میده. میبینیم که چی میشه. ما هیچ کار نمیکنیم. یلماز میکنه. این کار چطور امکان داره؟ گوش کو که چه قسم امکان داره. برش میگم کسی را که تو کاکا یلماز میگی دور برش میگردی در خانش خدمت میکنی او پدر واقعی تو است. این خانواده به خاطر که متوجه باشن تو را پیش خود گرفتن، اما در پول و جای دادی اونا تو هم حق مسلم داری. و اگه ایران بگویم که سبب مرگ مادر معصومت یلماز خان بوده باز میبینیم که چی خواهد شد. فکر کن که نان ما در روغن افتید. آتش عقده یلماز روشن میشه و باز هرچی که خانجی غلو هاست قصد نابود ساختنشان هم میکنه. ما مو آتش از دور با لذت تماشا میکنیم. میبینیم که اونا چه قسم میسوزن. نظر چی است؟
اما این کار به ما چی فایده میرسانه؟ چطور فایده نداره دختر؟ در ریشه خانج اغلوها باروتا مندازیم جانم، یک بار درست فکر کن. هم میتونه به خاطر شرمنده شدنشان پیش مردم خنده کنیم و هم به خاطر که یک میراث خور دیگام در خانوادهشان اضافه شد. هر کدامشه که خودت خواسته باشی. خاله شما هنوز مرا نشناختین. پول و ثروت اونا یا که اونا پیش مردم شرمنده شون به من هیچ کدام فرقی نمیکنه. مشکل من فقط یوسف است. من میخوایم قلب او را بسوزانم. میخوایم در مردابی که مرا انداخته خودش غرق شوه. میخوایم از حسرت زیاد بمره خاله. با خدا بعد از کارهای که همراه تو که طاقت کردن نتونستم. خواستم او قصر ترک کنم، لباسای خدا جمع کردم، اما همه کی فکر به ذهنم رسید پیش تو آمدم. ببین تو هم قبول نمیکنی. قبول کردن یا نکردنش با من مطرح نیست. فرض کنین که این کار انجام دادیم. هر وقتی که باشه یلماس حق خودم میگیره. درست است؟ حمیدم میفهمه که فریب خورده. ای هم درست است نه؟ خب یوسف و منورم یک برادر دیگه پیدا میکنن، اما تو نیست. یعنی کلش هم قدر. این کافی نیست. نمیفهمم چرا چپ میباشی. یک قسم خاموش ماندن هیچ چگونه خوب نداره دختر جان. مقصد ما ای است که او خانواده تباه شوه. ما تو یک کاری کردیم که اونا حتما تباه میشن خاله. چی کردی؟ از حمیده شکایت کردم. بفرمایید. بچیم شما اشتباه میکنین. من نه با هوا کاراگول و نه با ای تقلب کدام رابطه دارم. ای گپا را میتونین در اظهارات خود علاوه کنین خانم. درست است. پناه همیال بالا برو. هر کس که بود برش خبر بده. درست است؟ حالا منتظر چی هستی؟ پنار دخترم تو اینجا چی میکنی؟ یلماس خانم حمیده را گرفته بردن. کی بردش دخترم؟ اینجا پلیس آمده بودن. باز گفتن که از خانم حمیده شکایت شده و ایرام گفتن در مورد هوا کاراگول از من هیچ چیز را نفهمیدم. بعدن دستش گرفته بردنش. تو چی گفتم میری ها؟ یلماس خانم حمیده برای شما چند بار زنگ زد، بسیار اصرار کرد اما گپش نشنیده بردنش. نه خب ببین دخترم، تو برو یوسف یا محمد هر کسی که بود بگو پایین شو، زود باش. آی خپک زیری بوریا بی صبر کردی بالاخره سرشان ور کردی. پس اظهارات دادی ها؟ بله اظهارات دادم مادر. من براتون نگفته بودم کاری میکنم که مرا ببخشین؟ به نظر دور توقیف کرده باشن؟ اوش دیگه نمیفهمم خاله. اگه نگرفته باشن به زودی او را خود گرفتن. یعنی به گپایت باور کردن؟ دیگه چاره‌ای نداشتن. براشون گفتم که خانم حمیده مرا به زور اینجا آورده بود. کل چیزام به خاطر ترس از او گفتم. کار خوبی کردی. خب اینا چی هستن؟ در مقابل چی اینا را برات دادن؟ تو هم خبر داری هموتا نیست؟ چون تو هم همدست اونا هستی سلطانه. خواهر تو هیچ چیزی را نمیفهمی. چوب باش. هوا گفته بود که به نفع اونا اظهارات داده، حال فهمیدم. اونا هم وقتی دیدن که نجات یافتن باز حتما به خاطر سپاسگزاری پول برش روان کردن. بله خاموش ماندن حتما همراهش یک مزدم داره. مادر باور کنین که شما غلط فکر میکنین. خالی ما امیال فهمید، امیال برش گفتم که اظهارات دادیم. تو هنوزم به خالت اعتماد داری دخترم؟ یکتان پاس میتین دیگه تان شوت میکنین. این بازی های شما هیچ خلاصی نداره. تا چی وقت ادامه میتین؟ اوف مادر صبر کنین. بیا دخترم. اوف
درست است. بیا حال هرچی که بگویم او غلط درک میکنه. بیا بشین. دختر باندگه بیاد آغوشم. بسیار راحت شدم. آفرین برات. این موضوع به این سادگی نیست. معلوم میشه که یک نفری دختر مرده ثابت کرده. بیاز شما با خانم هوا اومدین و اظهارات دادن خانم حمیده. بله. او دختر دیروز آمده بود و به عامر صاحب همه چیز دانه دانه گفت. یعنی اظهارات خود داده. خبر دارم. با خاطر همه گپ ما جنیت دستگیر کردیم خانم. اما از دهن جنیت اولتر از همه اسم شما بیرون شد. البته ما باور نکرده چون گپاش خنده دار بود. اما امروز هوا خانم دوباره به اینجا آمد. گفت که مرا تهدید کرده بودن. خانم حمیده مرا به زور به حوض آورده بود. باز ما نخواستیم این بار نادیده بگیریم و شما را به زحمت ساختیم. بسیار احمقانه است. واقعا که احمقانه است. یعنی شما این تهمت رد میکنین همه طور است؟ بله. از این لحظه به بعد یک کلمام نمیگم. فهمیدین؟ تا وقتی که وکیلم بیایه. یعنی اظهارات نمیتم. این حق طبیعی شماست. بیاز ما مجله نداره. منتظر می باشیم. نظر به این شکایت جنید توقیف نشده بود کاکا. بس چرا خانم کاکای ما بردن؟ تو از کجا در مورد جنید میفهمی؟ از حوزه زنگ زده بودن اما فرصت پیدا نکردم که امرویتون گپ بزنم. گپ میزنیم بچیم. امروی تو هم گپ میزنیم یک بار وقت پیدا شود. دختر به خدا اگه وضعیتشان نبینم افسوس خود خوردم. باید ببینم که چقدر ورخطا شدن و رنگشان پریده. تشویش نکنین. اگه حال رسیدن نتانستین باز در ملاقات زندان خوشحالی کنین. من میگم گل گفتی دختر. بگی چی میگم؟ همه که قضیه خلاص شد قضیه یولما زده میان مندازیم. حتی اجازه نمیتیم که نفسم بکشن. حوصله کنین. وقت رسیدین با زنگ بزنین. با تشویش میباشم. 100%. چطور زنگ نزنم دختر؟ آی خاله به خاطر رسیدن به اونجا چقدر ورخطا بودی. به مزرعه رفته کمی کار کردم پس آمدم خانم سلطانه. هوا انشالله که حالش بهتر شده همه تو نیست؟ خدا را شکر بسیار خوب شده. میبخشی که تاسو به خاطر ما بیدار ماندی آقا رشید. یعنی چی خانم سلطانه؟ هوا دختر خودم است. یعنی که مثل دخترم است. از خوردی او را میشناسم در پیش چشمان بزرگ شده. یعنی سرم حق داره. بله همه طور است. دیروز چای بسیار مزه‌دار بود. با خدا شفا بخش بود. ما هم نوشیدم. نوشی جانتان نوشی جان. راستش در وقت اگر کسی از خانه کسی بره خوب نمیشه. پس چرا به غذا نمیمانین؟ کاش که اما در قصر منتظرم هستن. کدام وقت دیگه؟ وعده است؟ یعنی هر وقت که خواسته باشین بیاین. راستش حاله باز کم مانده بود تکر کنیم خانم سلطانه. بفرمایین. پس درست است. شبت بخیر آقا رشید. با شما هم شب بخیر خانم سلطانه.
چی میکنی سلطانه؟ ای بار چندمت است که تکر میکنی، متوجهت باش. یوسف بیبی که سر ما چی آمده؟ اما تشویش نکن، من تا کنارت هستم. بفرمایید. بیا. عامر صاحب، همسر و وکیل خانم حمیده آمدن. راهنماییشون کن. بفرمایید. یلماز خان، بچیم عامر صاحب شامتان بخیر. شام شما بخیر. شام بخیر عامر صاحب. شامتان بخیر. انشالله که خیرت است. موضوع چی است؟ از خانم حمیده شکایت شده. یلماز خان، بیبی که چی رو سر ما آمده؟ ای هوا حتما از ترس جنید آمده و برعلیه. من شکایت کردم، من خود نفهمیدم به خدا. خانم حمیده، حالا که وکیلتان آمده شاید بتانین اظهارات خود بتین. با اجازه تان باید با موکل خود تنهایی گپ بزنم. در مورد چی گپ میزنین؟ ما همین گپ گفتم بچیم. درباره چی گپ بزنیم؟ حقشون است. اینا را ببرو. اجازه بده گپ بزنن. اطاعت میشه عامر صاحب. بفرمایید. بله هوا کاراگل هستین؟ بله خودم هستم. ما از حوزه صحبت میکنم. شما علیه خانم حمیده شکایت کرده بودین اما تو نیست؟ بله من شکایت درج کرده بودم. اونا فعلا در حوزه هستن. با خاطر گرفتن اظهاراتش تحت نظارت قرار دارن. عامر صاحب خواست که به شما خبر بدم. زنده باشین. تشکر میکنم. معلومات رو با دیرم براتون خواهد دادیم. منتظر باشین. شامتان بخیر. شام شما بخیر. خانم حمیده به خاطر دادن اظهارات به حوزه برده شده مادر جان. یعنی که واقعا شکایت کردی ها؟ مادر براتون خوب گفتم. آی جانه. زنده باشی. قضیه را مطالعه کردم، بسیار خطرناک است. موضوع چی است حمیده خانم؟ وکیل صاحب خودتان خور خواندین اما تو نیست؟ دو درد شده که گویا ما هوا کاراگوله مرده ثابت کرده در کدام جای پنهان کردیم. خب او چرا یه اداره کرده؟ دختر امرای من خیر است وکیل صاحب. بی از او از اول از من خوشش نمی آمد.
این قسمی میخواین نجات بیافین؟ ها؟ هنوزم با دروغ میخواین نجات بیافین؟ یادم وکیلتان است وکیلتان کل چیزا برش بگوین. بچیم دروغو نمیگم او از من بعدش نمیایه. دروغ میگین دروغ. بس است به این شکل به هیچ جای رسیدن نمیتونیم. وکیل صاحب اجازه بدین که مسئله قضیه را به طور خلاصه بگویم. متاسفانه اظهارات را که حوا داده حقیقت داره. خانم حمیده همراه دکتر یک جای شده به او دختر گزارش مرگش آماده کردن. بعد از او از شفاخانه فرارش دادن و تا خوب شدنش در یک جای پنهانش کردن. او دختر وقت سر پای شد و به خود آمد فرار کرد. بازم این قسم ما فهمیدم که او زنده است وکیل صاحب. فهمیدم. در مورد جزئیات بعداً گپ میزنیم. حالا خب باید یک تصمیم بگیریم خانم حمیده که اظهارات خود به چی شکل بتین. اتهامات قبول میکنین یا که انکار میکنین؟ به خاطر که بتونیم از شما دفاع کنیم حمیده خانم. البته که این کار میکنم آقا کریم. کدام رای دگام داریم؟ بی از اومده داخل یک کلمه هم نگفتیم. هیچ قسم اظهارات ندادیم. یک قسم بهتر خواد بود. به خاطر که خانواده شما را همگی میشناسن. اعتبار شما به قضیه ما کمک میکنه. اعتبار چی؟ ما خودم تمام حقیقتم میگم. باز میبینیم بالا که اعتبار میکنن. گپ اعتبار میزنن. و شما یا به من. حالی هوای مرده را ببین. بعضی کسا میمرنم از جنجالش خلاص نمیشیم. تو به خدایا. حالا اگر در موردش گپ بزنیم گناهکار میشیم اما او تا حال خاکام شده دعواش هنوزم ادامه داره. ایگه پاربان من نفهمیدم که خانم حمیده با این موضوع چی ارتباط داره. کدام موضوع؟ جمیله به مثل کو به خدا تو کدام گپرم میفهمی ها؟ بگو دختر دیگه چرا چوب هستی؟ اوه خدا محبتتان زیاد کنه. خب خانم حمیده را به حوزه بردن؟ سلطان خواهر به خدا تو هم عجیب هستی. من خود نفهمیدم چی میکنی نه که یک گوش و چشمت ده اینجا مونده میری؟ گپای ناقبان دختر بگو که چی گپاست؟ راستش پلیس ها اینجا آمدن و خانم حمیده را از اینجا بردن. چی بفهمم در موردش کدام شکایت شده چی شده هیچ نفهمیدم سلطان خواهر. آی خواهر هیچ کس در خانه نبود. نه یوسف خان و نه یلماس خان. اوه خدا را شکر. خواهر به خدا شرم است. چرا دختر؟ آدم که آب نوشید باز شکر نکنه چطور؟ دقیقه من نشو. مشکلشان چی بود؟ فهمیده نتونستن؟ نه خیر با ما هیچ چیز نگفتن. خواهر تو کدام چیز را میفهمی؟ آی لطفا اگر میفهمی برای ما بگو خواهر. بنار بیبی کنجکاوی و قدر عادت خوب نیست همه تو نیست دختر؟ ها؟ بیازو صدای دوله همگی به زودی خواد شنیدن همه تو نیست جمیله؟ خب حال تمام خانواده در حوزه هستن یا نه؟ نه خیر خانم نورد اتاقش است. فکر نکنم از چیزی خبر باشه. اوه راست میگی. آی او هم یک عضوی خانه است نه؟ ها؟ حالا من پیشش میرم و همه چیزا برش میگم چی نظر دارین؟ باید بفهمم مادرش چی کارها کرده همه تو نیست؟ این حقش هست. جمیله دختر اگر چیز را میفهمی و بر من نمیگی صاحب شوهر نشی. اوف هیچ نکن.
به وعده که برم داده بودی وفا کردی جلال. هم در روز خوب و هم در روز بد در کنارم بودی. در ضمن مریضیمام تحمل کردی، کمکم کردی. شکر که با تو ازدواج کردیم. بگی حالا کم دگام احساس بد دارم سوزن. من فراموش کرده بودم اما برام توفه گرفتی. سال ها میشد که من همیشه فراموش میکردم، اما تو بازم همراهم تجلیل میکردی. فکر کنم این تداوی برام مفید واقع شده. درست قسمه که میخواستم برم گرفتی. بیبی این گپ از یادم نرفته بود. تو همه قسم چیزای زینتی را دوست داری جلال، اما تو نیست. در اصل میخواستم با تو یک دستبند بخرم، اما بازی خوشم آمد گرفتمش. بسیار بسیار زیاد تشکر میکنم. با خوشی استفاده کنی عزیزم. برات پیام آمد جانم. از امیال پشت دق شدیم. تو چطور؟ راستش پیام مای بانک از دیگه در وقتی که بسیار مصروف باشی برات روان میکنن، اما تو نیست. ما برات یک نوشیدنی سرد میارم، درست است؟ دوست دارم، دوست دارم، دوست. کاش که خاله اول در زر تک تک میکدی. کاش که تو میشنیدی منور. تک تک زدم. ما هم دق شدیم یک دانیم. هنوزم در مقابلم رقص میکنی. بسیار نوشیدی. خوب است. بایدم تجلیل کنی. حق داری. اما خبرهای بدی هم برات دارم. باز چی شده؟ پیشتر مادر تباوزه بردن که اظهاراتش بگیرن. چی؟ تو چی میگی؟ به خاطر چی بردن خاله سلطانه؟ برای چی بردنش؟ چرا من نگفتن؟ چی گپ شده؟ هیچ نمیفهمم یوسف. چطور میتونی امرای قسم زد کنی؟ یک ساعت میشه که در امی مورد گپ میزنیم. تو چرا گپ نمیفهمی؟ من نمیتونم با قبول کردن این گپ نام خدا بد بسازم. باید در فکر چاری باشیم که با کمترین نقص نجات بیافیم بچیم. بزرگترین ضرر شما به این خانواده رساندین، چرا متوجه نیستین؟ حال خدا با کوچه اصلا چپ زده ما را فریب نتین. بس هست این موضوع را باید همیاله حل بسازیم. فهمیدین که چی گفتم؟ کل چیز سر دل خود انجام ندادین؟ ها؟ از پدرم پرسیدین؟ از ما پرسیدین؟ هوارام تبا ساختین. او وقت فکرتان کجا بود که حالا از عزت گپ میزنین؟ بچیم هرچی میگی حق داری. بله ما اشتباه بزرگ را انجام دادیم. خطاهای جبران ناشدنی را مرتکب شدیم میفهمم، اما یوسف به ما باور کو هیچ وقت کدام نیت بد نداشتیم. تو یگانه بچیم هستی. من چطور بدی تو را خواستم میتونم یک دانیم. من فقط خوشی تو را میخواستم. گفتین خوشی؟ یک بار ببینین ما در چی وضعیت قرار داریم. طرف ما ببینین ما خوش معلوم میشم. اما خوشبخت میشی.
حال خوش نیستی اما داینده میشی. فردا وقت طفل تولد شوه و خانواده بسازی باز همه چیز. باز از کافیست. چوب باشین. گپ نزنین. به خاطر کارهای شما ما در روز قرار داریم. نمیخوایم چیزی بشنوم. اگه خودت به خانوادی ما واگذار میکدی، اگه همیشه با ما میبودی همه چیز تقسیم میکدی، این روزا سر ما نمیامد. همیشه کار دل خود میکدی. حالا میخوایم که به تو یک گپ بگویم. تو بسیار قهرستی، اما من تو را میشناسم بچیم. اگه حال از من روی بگردانی، من رها کنی، صدای وجدانت هیچ وقت تو را راحت نمیمانه. ایره باور داشته باش یوسف. اگه جزای شما را کسی دیگه ببینه صدای وجدانم چی کنم مادر؟ بچیم، خانوادیت نباید از هم بپاشن، حتی هر گپی هم که شوه. فهمیدی؟ خانواده ما شما از هم پاشیدین. قسمی که ما درد میکشم شما باید مجازات شوین. گپم فهمیدین؟ یوسف خوب هستی؟ تو خوب میلرزی؟ بگی جانم آب بنوش. بگی. بیبی که تو رو به چی حالت رسانده؟ آدم به خاطر عشقش میتونه بگذره. راستش اگه واضح بگویم من منتظر بودم تا جونت نام مادرت بگیره. اما هوا بازم کار خوده کرد. به خدا این موضوع مثل بازی اطفال شده. یک بار همراه مادرم هم دست میشه باز بعدم منصرف میشه. من خود نفهمیدم او چی میخواد. باساس دیگه باده باساس. وقت میفهمه که بیادرم جگر خون میشه با چرا از مادرم شکایت کرده؟ دختر اصل موضوع چیزی دیگه است. فهمیدی؟ حوازم او اول نمیخواست که این کار شوه اما مجبور شد شکایت کنه. میخواست که از اینجا بره، نمیخواست مانع زندگی کسی شوه. عشقش در قلبش دفن کرده، میخواست از اینجا دور بره اما بیادرت رفت مانعش شد. همی که پیداش کرد همراهش یک وعده کرد منور. گفت مادرش با دستای خود تسلیم قانون میکنه، مادر طلاق میده و با هوا ازدواج میکنه. به هیچ کدام از این وعدهاش وفا نکرد و هزوایم روی گشتن منور. هیچ باورم نمیشه. باورم هم نمیشه اما همین واقعیت است دیگه. هوا چی میکرد؟ تو بگو. زندگیش تباه کردن و از بین بردنش، قلبی و بیچاره را شکستاندن، محبتش ازش گرفتن. دیگه چی میکرد؟ گفت دیگه چیزی ندارم از دست بدم. هیچ باورم نمیشه خاله. چی بگویم؟ اوف، وقتی فهمیدم کار مادرم است هیچ باورم نمیشد. مادرم چطور میتونه در قوت یک کار کنه؟ به تو کی گفت منور؟ جلال گفت. جلال به تو گفت؟ بله آقا جلال برام گفت خاله سلطانه. در مورد اتفاقاتی که سر باد آمده گپ میزدیم. باز در بین گپام گفت اما من باور نکردم. حالا که شما گفتین باورم شد. اوف، دست روی باشه که به خود بیایی. حالا دیگه
ایره بیبی همه جای گد و وده است. خانمای محترمه داشت پس خانه شیشته قصه میکنن. بله عشقم خوابیدی؟ مادر موزه بردن حالا چی کنیم؟ من نمیفهمم. من نمیفهم ده اینجا هیچ کس نیست، تنها هستم. درست است با صبح میبینیم. گفت که دوستم است. نمیفهمم که این دیگه چه قسم دوست است. یعنی چی؟ فقط به خاطر که یوسف زد کده اما باید به زندان برم؟ اینقدر زود ناراحت نشین حمیده خانم. هنوز اظهارات خود ندادین. شما نظرتان بگوین، نظر به او یک تصمیم میگیرین. درست است اما هر چی که بگویم یوسف رد میکنه، اما تو نیست. شما در این باره فکر نکنین. شاید بدونی که این گپ کلان شود مشکل حل بسازیم. فکر نکنم. باید با خانم هوا گپ بزنیم. اگه او شکایت خود پس بگیره و مطابق با همو اظهارات قبلیش بگوید که همه کار جونیت انجام داده بود، باز هیچ کدام اتهامات شما را تایید کردن نمیتونه، باور کنین. این گپتانه هیچ تایید نمیکنم. یوسف حالا آب از سر ما بالا برده. بعد از چی یک نیزه چی 100 نیزه. باید شانس خود امتحان کنیم. به هر صورت شما کمی استراحت کنین. ما باید با دادستان یک بار گپ بزنم، بازم مورد اظهاراتتان تصمیم میگیریم. این روزو حال ما رو بیبی حمیده. کسی که با تقدیر بازی میکنه تو هستی، اما کسی که پیش همه کی رزیل میشه ما هستیم. تو هم حالا میخوایی مرا تنها بانی یلماس خان؟ تو هم میخوایی از من روی بگردانی اما تو نیست؟ ما از وقتی که دی باره فهمیدیم از روی گشتانیم حمیده، ای گپ نو نیست. خب حالا به یوسف چیزی نمیگی؟ اجازه میده که بچه ما مرا مجازات کنه، مرا به زندان روان کنه؟ تو تعبیری غلط کردی خانم حمیده. هیچ کس تو را متهم نمیسازه. بچه یوسف هم فقط چیزی را که حقیقت داره بیان میکنه. حال فهمیدی یا نه؟ اما ما بسیار کنجکاو هستم. بعد از اون لحظه تو را کی و چطور نجات خواد داد هیچ نمیفهمم. من بالای اونا اعتبار ندارم دخترم. اگه اظهارات تو رو نادیده بگیرن و سر حمیده فشار بیارن چی؟ بلیاز خدا، بال اینکه سرش فشار بیارن چی خواهد شد؟ بعد از این اونا چی کده میتونن؟ ها؟ باز مرا زندانی کده به مردم خواد گفتن که من مردیم، دیگه چی کده میتونن؟ ما بعد از قدر اتفاقات دیگه از کسی نمیترسم. از شما هم خواهش میکنم که پشتی گپا رو ایلا کنین، خود ناراحت نسازین، جگرخون نباشین. من به خاطر تو جگرخون هستم. حالا که ایرا را پیش گرفتی تا آخر ازت حمایت میکنم. کافی است که حق به حقدار برسه. مادر جان من. خب دیگه من میرم استراحت میکنم. برو عزیزم. خواب راحت داشته باشین. تو هم همچنان. کاکا رشید، شب بخیر دخترم. زنده باشین. شب شما هم بخیر. خواب راحت برتان میخوایم. به تو هم دخترم. شب بخیر خانم شریفه. شب شما هم بخیر. خب حالی چطور هستین؟ خدا را شکر خوب هستم. به نظر من خوب میشین شریفه خانم. در ضمن سیاه‌سرفه قدر زود خوب نمیشه. سیاه‌سرفه چی؟ با شما کدام غلط فهمی رخ داده؟ خدا را شکر من کاملا صحتمند هستم. بله راست میگین. وقتی چند روز معلوم نشدین فکر کردم شما مریض هستین. های
نه همراه هوا کمی جنگ کرده بودم. از امو خاطر به یک چند روز پیش خویشاوندانم رفته بودم. به هر صورت از این بیشتر وقتتان نمیگیرم. خواب راحت براتان میخوایم. شب بخیر. شب شما بخیر خانم شریفه. شب بخیر. او یلماز را که تو راننده فکر میکنی او بچه یلماز خان است دختر. او بچه پیش از یوسف و منور به دنیا آمده. من به تو یک زندگی خوب پیشنهاد میکنم به شرطی که تو قبول کنی دختر. تو سر او خانواده بسیار حق داری. ایره به یاد داشته باش. فقط همه قدر برش بگویم که دلیل مرگ مادرت یلماز خان است. باز او وقت همه چیز به خواست ما پیش میره. خب او کی است؟ من میشناسمش. تو او را بسیار خوب میشناسی. با یاد داری وقت تو را در قصر پنهان کرده بودم. میخواستم تو را پیش دکتر ببرم. باز همو بچه ما را تا شفاخانه رساند. همو بچه را میگم. خاله خاله شما از پاهایش بگیرید. خدا را شکر که آمدین آقا اکرم. به خدا اینجا بسیار خسته شده بودم. یعنی میخوایم هرچی عاجلتر از اینجا بیرون شوم. یک لحظه دیگه اینجا بودن نمیتونم به خدا. متاسفانه حمیده خانم یک مشکل دیگه پیش آمده. دادستان به خاطر یک قضیه دیگه به اوناس رفته. امکان داره امشبم نیایه. پس درست است. من دیگه میرم. هر وقت که دادستان آمد بازم او وقت آمده اظهارات خودم میتم. در ضمن شما بیاین که به تفصیل با هم گپ بزنیم. یه امکان نداره حمیده خانم. یعنی چی که امکان نداره؟ شما وکیل من نیستین؟ از مکه خو کار مهم نخود داشته باشین. منظور من این نبود، باور کنین. میخواستم میره براتون بگویم که بیرون شدن شما از اینجا امکان نداره. فعلا تحت نظارت هستین تا که دادستان آمده اظهاراتتان نگیره. بیرون شدنتان امکان نداره. توبه توبه. من این قسم یک کار احمقانه را ندیده بودم. فرض کنیم که دادستان تا 2 روز دیگه نامد. من اینجا چی خواد کردم؟ من اینجا بشینم؟ این کار هیچ امکان نداره جانم. همه تو نیست یلماز خان؟ گوش کو بچیم. شما را باید از اینجا ببرم. تمام شب دی اتاق بودن نمیتونیم. بلیاز خدا بچه ما میخوایم همی گپا بگویم. بیاین از اینجا بریم. نظارت خانه دا پایین است. بفرمایین که اینجا بریم. چی؟ گفتم نظارت خانه دا پایین است. بفرمایین. نظارت خانی چی بچیم؟ بلیاز خدا ما خو قتل نکدیم. اگر رفتنم ناممکن باشه امین جده یک گوشه منتظر می باشم. بی بچیم. خانم ما تکلیف قلبی داره. نمیشه که تا آمدن دادستان ده همینجا منتظر باشیم؟ میبخشین آقا، از دست ما چیزی ساخته نیست. حتی زخمی و مریضای شدید هم با اونجا میبریم. باید شما در نظارت خانه باشین. آقا کریم از دست ما چیزی ساخته نیست. قانون همیره میگه. بسیار متاسف است. حالا دیگه وقت ما رضایی نسازین. لطفاً پایین برین. یلماز خان لطفاً مرا تنها نمان. چی میشه یلماز خان؟ فهمیدم یلماز خان.
بسیار خوب فهمیدم. این چه قسم قانون است وکیل صاحب؟ میخوایم هزارات خدا به تمام و کسی گوش نمیکنه. او قضیه دیگه بسیار جدی است آقای جنید. یک نفر تمام خانواده خود به قتل رسانده. اگه کارش خلاص هم شود فکر نمی کنم امشب بیایم. فهمیده شد. یعنی امشب هم اینجاستم. خوب از او رمزی دیوانه خبر دارین؟ نه خیر. نمیفهم که در کدام غار رفته. هیچ کس نمیفهمه. راست میگی، به خدا که راست میگی. تا که خودش با مشکل روبرو نشه همراه ما کمک نمیکنه. یک آدم درویی است. وکیل صاحب هیچ کس در قصه من نیست. هیچ کس از حال احوال من نمیپرسه. هیچ کس از من پرسان نمیکنه. متاسفانه. اینو خوب میفهمم که خاموش بودنم به فایده است. به نظرم هم تو باید خاموش باشی. اگر نام خانم حمیده را بگیری این کار به ضرر تمام خواهد شد. خوب نیست که علیه خودت استفاده شود. میخوای میره برات بگویم تا وقتی که کدام ثبوت پیدا نکردیم تو باید خاموش باشی. تمام خانواده خود به قتل رسانده؟ نه بیادر جان شما چی میگین؟ به نظر من این آدم تکلیف روانی داره. یعنی اول باید معاینه میشد. ما را راحت بانین. وقت وکیلش آمده از او بپرسین. لطفاً بیادر. مادر او آدم یلماز خان اوغلو نیست؟ در پهلوی شام خانمش است. یلماز خان سلام. آیدین هستم از شبکه آخرین خبر. قبلا هم رایتان یک مصاحبه داشتیم. بله به یادم آمد. خیرت باشه. کدام مشکل دارین آقا؟ نه کدام گپ مهمه نیست. در رابطه با یک موضوع خاص نظر خانوادی ما را بگیرن. به همون خاطر آمدیم. دوستا ما به خاطر دادن اظهارات آمدیم. لطفاً مزاحمت نکنین. اینجا چی گپ است؟ لطفاً آرام باشین. دوستا میشه بیرون شوین؟ بیرون برین لطفاً. لطفاً خواهش میکنم دوستا بیرون برین. کجا میریم؟ بچیم داستان اظهارات مادرت گرفتن نتونست به خاطر که تا هنوز از آوناس نامده. به او خاطر باید امشب به نظارت خانه سپری کنه. این چه قسم قانون است؟ امکان نداره. حمیده خانم از این طرف میریم. بفرمایید. یک دقیقه. خوش شدی یوسف؟ خواستید برآورده شد نه؟ توبه. یلماز خان شما هم اینجا باشین. یعنی چی که امشب در نظارت خانه می باشه؟ فردا آمده اظهارات خودم میته دیگه. بچیم فاتح دروازه را باز کن. بفرمایید. چی میشه این کار نکنید؟ حالا دیگه حمیده خانم بفرمایید. لطفاً مرا زندانی نسازید. براتون عذر میکنم این کار نکنین. عذر میکنم. لطفاً مرا اینجا تنها نمانین. عذر میکنم. مرا تنها نمانین. نمانین.
من هم میخواستم این قسم شوه، اما کدام چاره دگام نداشتم. این روزم سپری میشه بچیم. هیچ تشویش نکن، جگر خون نباش. این مشکلام حل میشه، باز خواد دیدی. بله. از خواب بیدارت کردم؟ نه. چی کردین؟ به محفل رسیده تانستین؟ نه خیر، به او محفل رسیده نتانستم. وقتی اونجا رسیدم همگی از حال رفته بود. دیگه چاره ای ندارین، باید منتظر باشین ببینین که بعداً چی میشه. راست میگی، مجبور هستم. مام، لباسای خود جمع میکردم. باید از بکار شده انتقام خودشان بگیریم و قصر ترک نمیکنم. در داخلم به یک نفر ضرورت پیدا خود کردیم. راست میگین. در ضمن باید امروز شما گپ بزنم. یگان مفکوره دارم که باید براتون بگویم. میشه که فردا صبح ببینیم خاله؟ خیرت باشه. خیرت هست، خیرت هست. بعد از رفتن شما فکر کردم بهتر است بگویم که یک تصمیم گرفتم. توبه توبه دختر، چی تصمیم گرفتی؟ به تشویش شدم. نترسین، بفایدی ماست، بفایدی ماست. حالا باید بخوابم. میخوایم فردا صبح از همه اولتر شما را ببینم. تو چی یک شیطانی هستی؟ خواهرزاده کی هستم؟ فعلا شب بخیر خاله. شبتون بخیر.
عذر میکنم براتان عذر میکنم دروازه را باز کنید مرا تنها نمانید شما خوب هستین خانم؟ آب می نوشین؟ شاید بعداً بنوشین.